Welcome to beautiful Iran. جابجا کنیم. مهناز بره ماشین مهراب. بزن بغل. بزن من یه وایس. شما نظری نداری؟ شما چقدر لگنه. مستند وصل کردن چراغ مورچی. سلامات بفرست. الله ماشین خودتون من خفن نیست.
اصلا باورم نمیشه این خانم جایزه هم گرفته. این خانم اینجا میبینید جایزه حقش بوده. مرسی. وای بفرمایید. واقعا نمیشه. لقمه دارم. یکیشون بده به اون. اگه میگی الان درست کردم باورم نمیشه. الان درست کردی؟ الان درست کردی اینو؟ سس هم دارم. دونونش هم میتونستی بکنی. الان به تو هم میدم. الان درست کردی اینو؟